سلام، حالتون چطوره دوستان؟ خوش آمدید به کانال خودتون ساسان استایل. با من ساسان همراه باشید. امروز مشخصاً در مورد اکسیدان ها صحبت میکنیم. همراه باشید. خب همونطور که گفتیم در ویدیوهای قبلی، اگر ویدیو رو دیدید که اوکی تا اینجا میدونید در مورد رنگ ها صحبت کردیم و قرار هست که محصولات دیگری که در زمینه رنگ مو و روشن کردن موها استفاده میکنیم بشناسیم و ببینیم که کاربردشون چطور هست تا بتونیم به یک نتیجه خوب برسیم تا به موهامون آسیب نزنیم. و گفتیم که اطلاعاتمون اطلاعات بروز و آکادمیک هست. خب اکسیدان ها مواد شیمیایی هستند. همونطور که در مورد رنگ موها، شامپوها و نرم کننده ها گفتیم، اکسیدان هم همچنان یک ماده شیمیایی هست. موادی هستند که در کارخونه ها، در آزمایشگاه ها و لابراتوارها با ترکیب عناصر شیمیایی و بخشی عناصر طبیعی ترکیب و تولید میشن. برای همین مهم هست که بدونیم چه ماده شیمیایی در دست داریم تا به موهامون یا بدنمون آسیب نرسونیم. اکسیدان در واقع در پایه ساخته شده یا تولید و برگرفته شده از همون آب اکسیژنه هست که به طور طبیعی یا به طور معمول برای ضد عفونی و نظافت استفاده میشه. البته استفاده های پزشکی و شیمیایی دیگر هم داره که ما به اونها ورود نمی کنیم چون زمینه ما نیست. اما در زمینه موها این محلول با ترکیب مواد محافظت کننده و موادی که فعال کننده مواد رنگ مو هستند تهیه و تولید میشه که مشخصاً در زمینه موها استفاده میشه. خب این اکسیدان ها در واقع توانایی یا کاربردشون این هست که میتونن در روشن کردن رنگ موها، یعنی اکسید کردن پیگمنت ها و پاکسازی رنگ مو از روی مو به ما کمک کنن و در ترکیب با رنگ مو کارکردشون این هست که فلس ها یا پولک های مو رو باز میکنن و موادی که داخل رنگ مو هست رو وارد ساختار مو میکنن و کمک میکنن به بارگذاری پیگمنت ها یا ملانین های رنگی در ساقه مو. انواع اکسیدان ها اگر بشناسید یا نه الان من براتون توضیح میدم و از این به بعد که به فروشگاهی برید یا به یک سالن مو برید میشناسید اکسیدان ها رو. در فرمت کرمی به شکل کرم مانند که میتونه اینها غلظتشون با هم فرق کنه که همونطور که گفتیم هر کمپانی ترکیبات خودش رو به کار میبره و قطعا همه کمپانی ها با هم فرق میکنن. برای مثال کمپانی مرسدس محصولش با کمپانی پژو فرق میکنه. درسته که هر دو ماشین یا اتومبیل هستند اما به طور خاص و به طور ریز و دقیق با هم تفاوت‌های زیادی دارن. اکسیدان ها و محصولات دیگه‌ای هم که توی کارخونه ها تولید میشن همینطور هستن. درسته که اکسیدان ها کارکرد همشون همین هست، روشن کردن و رنگدهی به موها هست، اما ترکیبشون به طور خاص با هم فرق میکنه. حالا بهتون میگم چطور هست. اما گفتیم در فرمت کرمی مثل کرم های سفید یا یکم زرد رنگ وجود دارن و مایع. دوستان این دو فرمی که ما داریم میگیم در واقع فرم ها یا استایل هایی از اکسیدان ها هستند که به طور عموم بیشتر استفاده میشن و در سطح جهانی شناخته تر شده هستند و به این صورت که شما به یک فروشگاه میرید برای خرید این فرمت ها رو پیدا میکنید یا به سالن ها که برید توی سالن ها از این فرمت کرم و مایع استفاده میکنن که مایع باز هم کمتر چون کمی جدیدتر هست و اصولاً با رنگ موهایی که مایع هستن در فرمت مایع تولید میشن. اکسیدانش هم مایع هست، برای همین اینا رو میتونید با هم میکس کنید، وگرنه نباید با هم میکس کنید. شما یک اکسیدان مایع رو
با یک رنگ موی کرمی میکس کنید این ترکیب اشتباهه. مثل همون مثال این که ماشینتون دیزله و داخل گازوئیلتون آب اضافه کنید موتور میسوزه، این هم همینطوره. پس باید هر خانواده رو با ترکیب و محصول خودش میکس کنید و انجام بدید. و فرمتی که بیشتر میبینیم و استفاده میشه همین فرمت کرمی هست که در بسته‌بندی های مثل 100 میل، 200 میل، 300 میل یا 500 میل یا 1000 میل که میشه همون 1 لیتری که در سالن ها بیشتر استفاده میشه که قطعا این توپا رو دیدید یا خواهید دید، این بسته‌بندی های 1 لیتری رو که بزرگتر هستن. و به لحاظ دوزشون چی هست، به طور خاص کارکردشون چی هست نسبت به اون عددی که روشون نوشته شده. همینطور که در مورد رنگ موها و محصولات دیگه گفتیم، مشخصات مهم محصول رو کارخونه ها روی بسته‌بندی می نویسن که ما بدونیم این محصول چطور استفاده میشه. حالا اگر بخوایم مواد ریز و تشکیل دهنده این محصولات رو بررسی کنیم که خب بابتش باید 3 سال حداقل آکادمی بریم، همون کاری که من کردم، اما نیاز نیست قطعا اینا رو بدونیم و ما همین که بدونیم پایه اصلی محصول چی هست، در واقع چطور تولید شده و چه کاربردی داره برای ما کافیه. دوزها رو ببینیم چطور شروع میشن. ببینید دوستان، اگر دیده باشین وقتی میرین اکسیدان بخرید یا در مورد اکسیدان ها صحبت میشه، یک سری اعداد هست که یا با درصد نامیده میشن یا با ولوم نامیده میشن. اعدادی که داریم به این صورت هست: 1.5 درصد 5 ولوم، 3 درصد 10 ولوم، 6 درصد 20 ولوم، 9 درصد 30 ولوم، 12 درصد 40 ولوم. حالا یا روی بسته‌بندی ها درصد رو می نویسن یا ولوم رو می نویسن یا هر دوش رو می نویسن. اونطور که من متوجه شدم یا میشنوم در ایران اصولاً روی درصد صحبت میشه. وقتی میخوان در مورد اکسیدان ها صحبت کنن روی درصدشون نامیده میشن، اما ما اینجا روی ولومشون بیشتر مینامیمشون. برای همین حالا که درصدها رو میدونیم و ولوم رو میدونیم که یکسان هستن، میدونید وقتی برید خرید چه ولوم رو ببینید چه درصد رو میتونید ببینید که این چه دوزی داره این اکسیدان. و من از کلمه ولوم استفاده میکنم که برام جا افتاده تر هست و همینطور باعث میشه که خطای کمتری توی دیالوگ هم داشته باشم. خب پس شدیم 5 ولوم، 10، 20، 30 و 40. اینا کارکردشون چی هست؟ کارکرد اصلی اکسیدان ها گفتیم این هست که در روشن کردن موها و در بارگذاری پیگمنت ها یا ملانین ها به ما کمک میکنن و این کار رو انجام میدن. حالا اکسیدان هایی که تا ولوم 20 هستن، یعنی از 5 تا 20 که مرسوم هاش اونایی که میبینیم به تعداد بیشتر همون 5 ولوم، 10 ولوم و 20 ولوم هستن، اما در این بین کمپانی هایی هستن که عددهایی کمی بالاتر یا پایینتر از اینا دارن. مثلا من اینجا یک برندی رو دیدم که اکسیدانی داره 12.5 ولومه، یعنی به جای 10 12.5 2.5 درجه بالاتر از 10، ولی تو همین کاتگوری قرار میگیره. یا به جای 5 7 هست، میدونید به جای 5 ولوم 7 ولوم هست، یا به جای 1.5 درصد 1.7 درصد 2 درصد هست. این باز تو همین کاتگوری بین 5 تا 20 اینا قرار میگیرن که کاتگوری بین 5 تا 20 کار کرد و توانمندیشون رنگ دادن به موها هست، یعنی بارگذاری پیگمنت ها روی ساختار مو هست. برای مثال برای موهایی که قبلا روشن شدن، موهایی که با دکولوره یا تکنیک های دیگه روشن شدن که ما میریم روشون رنگساژ رو انجام میدیم. این یک تکنیکی هست که ما میریم به موها رنگ میدیم، یعنی رنگ رو بارگذاری میکنیم روی ساقه مو. و برای رنگساژ حالا میرسیم، اونو بهتون میگم که برای هر تکنیکی چه چیزی رو استفاده کنید. پس ولوم 10، ولوم 5، 10 یا 20
توانمندیشون بارگذاری پیگمنت ها هست و ولوم 30 و 40 توانمندی اصلیشون روشن کردن موها هست، در حینی که رنگ مو رو بارگذاری میکنن. این اکسیدان ها هم توانایی رو دارن، یعنی توانایی اصلی و پایه رو دارن، اما توانمندی تخصصیشون روشن کردن رنگ مو هست که اون هم بهتون میگم چطور کار میکنه. پس دوزها شدن این 4 یا 5 تا که مرسومتر هستن و بیشتر از همه استفاده میکنیم. حالا ببینیم برای چه تکنیکی کدوم دوز اکسیدان استفاده میشه. شما میتونید برای رنگساژ کردن موهاتون، رنگساژ میشه تکنیک رنگامیزی موقت که موها از قبل با دکلوره گفتیم یا رنگ موهای روشن، این مو روشن شده، درست؟ بیشتر در تکنیک های انواع هایلایت یا مش ها و اینا این تکنیک رو ما استفاده میکنیم که از ولوم 10 استفاده میکنیم یا 3% که کار تخصصیش همین هست که پیگمنت رو، در واقع پیگمنت رو که نمیتونه بارگذاری کنه، اون تون رنگی که به موها میدیم رو با ولوم 10 انجام میدیم و حتما این کار رو روی موهای نمدار، نه مویی که خیس ازش آب میچه که در رنگ موها هم گفتیم اگر دیده باشید موها رو میتونید خیس کنید یا بشورید، موهاتون رو میتونید 1 دست شامپو یا 2 دست شامپوتون رو حتی بزنید، آب موهاتون رو بگیرید، حوله رو روی موهاتون بپیچید، پرس کنید یا تامپون کنید، آب موها رو بگیرید و در قسمت هایی که مو روشن شده و روشن هست، در قسمت رنگ طبیعی کار نمیکنه رنگساژ، برای اینکه اون قسمت های مو خودشون پیگمنت رنگی دارن، مو رنگ داره و این میتونه یه ذره برق، یه شاین به مو اضافه میکنه که اون هم رنگ مو رو تغییر نمیده. ولی روی موهای مرطوبتون، موهای نمدارتون اپلای میکنید بین 5-10 دقیقه یا نهایتاً 30 دقیقه، بیشتر نشه و اون هم باید چک کنید. میتونید رنگو به این صورت از روی مو هر 5 دقیقه 10 دقیقه پاک کنید و اینجوری زیر نور چک کنید ببینید مو چقدر رنگ گرفته یا شاین گرفته. پس برای رنگسازها از ولوم 10 یا 3% استفاده میکنیم. برای رنگ کردن موهای سفید از ولوم 20 استفاده میکنیم. مشخصا از ولوم 20 استفاده میکنیم. چرا؟ چون ولوم 10 توانمندی 20 رو نداره، 10 درجه پایین تر هست، ضعیفتر هست و موهای سفید به این دلیل که رنگدونه نداره، مو دیگه پیگمنت رنگی در مو وجود نداره، اکسیدان باید انقدری قوی باشه که بتونه وارد ساختار مو بشه و رنگدونه ها رو بارگذاری کنه. برای همین رنگامیزی موهای سفید یک تکنیک مهم و به خودی خود یک تکنیک تخصصی هست که متاسفانه خیلی از آرایشگرها با این موضوع مشکل دارن. برای همین از اکسیدان ولوم 20 استفاده میکنیم. همچنین برای رنگ موهای تون روی تون. به چه معنی؟ به این معنی که شما شماره موتون میگیم روی تون 5 هست، روی پایه 5 هست، 5 توی قسمت رنگ موها. اگر ببینید ویدئوی رنگ موها رو، این کدا رو بیشتر متوجه میشید. رنگ موتون شماره 5 هست. گفتیم که بعد از یه مدت مو کدر میشه، اون شاینش و برقش رو از دست میده و شما میخواید دوباره رنگ موتون رو ریفرش کنید، یک شاین بهش بدید، یک برق بدید. حالا میتونه شاین مو، گفتیم عددی که روی رنگ مو یا توی آلبوم میبینید بعد از نقطه میشه اون شاین. حالا شما موهاتون گفتیم شماره پایه 5 هست، میخواید یه برق سرد بهش بدید، یکم سردش کنید یا اون قرمزیشو ازش بگیرید. میتونید از 1.5.1 یا 111 که اون شاینش قوی تر میشه روی موهاتون با همین ولوم 20 کار کنید، چون قرار نیست روشنتر یا تیره ترش کنید. همین ولوم 20 این کار رو براتون میکنه. و برای روشن کردن موها، شما اگر میخواید موهاتون رو 1 یا 2 تون روشن‌تر کنید، برای مثال همین 5 رو شما میخواید بیارید روی 7 بدون دکلوره کردن
با رنگامیزی که آسیب کمتری به موهاتون میرسه میتونید از ولوم 30 استفاده کنید یا 9%. به چه دلیل؟ به این دلیل که ولوم 30 توانمندی روشن کردن رو داره و تا حدی هم توان بارگذاری پیگمنت و شاین رو روی مو داره، ولی قدرت ولوم 20 رو نداره. برای همین برای موهای سفید این رو نمیتونید استفاده کنید. نمیتونید نه اینکه کسی جلوتون رو گرفته باشه، میتونید استفاده میکنید و خیلی همین الان دارن استفاده میکنن، اما همونطور که توی ویدیوی قبلی گفتیم موهاتون شیشه‌ای یا ترانسپرنت میمونه. وقتی جلوی نورمو رو بگیرید نور ازش رد میشه و این برق پیگمنت نیست، رنگدونه در واقع وارد ساختار مو نشده، روی همین لایه رویی مثل تکنیک رنگساژ باقی میمونه و بعد از 7-8 تا حموم یا شامپو پاک میشه، میره، موهاتون برمیگرده به رنگ سفید. برای همین این ولوم 20 برای موهای سفید مناسب نیست و مناسبه برای اینکه شما بخواید موهاتون رو 2-3 درجه روشن‌تر کنید. و در ادامه ولوم 40. ولوم 40 بچه‌ها بالاترین سرعت و بالاترین قدرت رو داره در بین اکسیدان ها. استاد ما خانم جسیکا همیشه سر کلاس ولوم 40 رو با ماشین فراری برای ما مثال میزد. در زبان ایتالیایی فراری نامیده میشه برای اینکه تشدیدهاش خونده میشه و کمی قویتر و اینتنستر تلفظ میشه. به چه دلیل؟ به این دلیل که سرعت خیلی بالایی داره و قدرت خیلی بالایی داره. برای همین من اصلا بهتون پیشنهاد نمی کنم که این ولوم اکسیدان رو توی خونه استفاده کنید. این رو بیشتر حرفه‌ای ها استفاده میکنن برای اینکه میدونن چقدر باید مو رو تحت کنترل بگیرن، در چه تکنیکایی ازش استفاده کنن، چقدر بهش تایم بدن و بیش از اون محصول رو روی مو نگه ندارن. برای اینکه این ولوم 40 همونطور که قوی هست، سریع هست، از یه جایی به بعد استاپ میشه، دیگه کار نمیکنه و بعد از اون استاپ شروع میکنه مو آسیب دیدن، سوختن و موهاتون آسیب میبینه. برای همین بهتون پیشنهاد نمیکنم، ولی اگر خواستین استفاده کنید برای رنگ‌های سوپر روشن، این رو میتونید با رنگ‌های سوپر روشن، همون سوپر اسکیارنته بالای شماره 10 استفاده کنید برای اینکه موهاتون رو روشن کنید و این توانمندی رو داره که میانگین بین 3-3.5 یا نهایتاً 4 تن موهای شما رو روشن میکنه. بسته به جنس مو گفتیم، هر جنس مو توانمندی یا رنگ پذیریش فرق میکنه، مثل بدن ما آدم‌ها که همه با هم فرق میکنیم و موها هم با هم فرق میکنن. میتونید از این اکسیدان استفاده کنید برای اینکه موهاتون رو روشن کنید یا هایلایت کنید بدون اینکه از دکولوره استفاده کنید و بیش از اون بهتون پیشنهاد نمیکنم. و اینکه ما اینجا که نه، در کل یک تکنیک داریم که حرفه‌ای ها ازش استفاده میکنن. شما میتونید موهاتون رو از یک شماره شاید 2 3 4 به پایه 8 9 10 حتی برسونید با اکسیدان شماره 40 که اون رو اگر دوست داشتین در یک ویدئوی مشخصا در موردش صحبت میکنیم و در غیر این صورت بهتون ولوم 40 رو پیشنهاد نمی کنم، چون توی خونه اصولا دوستان به فرم کلاسیک از دکولوره استفاده میکنن برای روشن کردن موها و استفاده میکنید همچنان. و حالا ببینیم که چه اندازه یا چه مقدار از اکسیدان ما میتونیم استفاده کنیم برای اینکه با رنگ مومون یا با رنگساژمون یا دکولورمون حتی میکس کنیم، ترکیب کنیم که بتونیم به نتیجه‌ای که میخوایم برسیم. حالا به طور مشخص در مورد دکولوره ها در ویدئوی بعدی صحبت میکنیم. همونطور که گفتیم این سری چند تا ویدئو به شما آموزش میده که یک اطلاعات کلی و پایه داشته باشید از این چند تا محصول و بدونید که چی هست و چطور ازش استفاده کنید. خب این ترکیب رو گفتیم که به طور سنتی دوستان حرفه‌ای یا غیر حرفه‌ای هر جایی که توضیح میدن یا آموزش میدن اکثرا، چون 100% دوستان وجود نداره در این جهان، و با نگاه و بررسی علم فیزیک و فیزیک کوانتوم هیچ 100%ی وجود نداره، همه چیز نسبی است. حتی این لوازمی که ما داریم میبینیم اینا نسبی هن، هیچ 100%ی وجود نداره. پس نکاتی که من میگم هم
قطعا 100% نیستن، میتونن در زمانها و شرایط متفاوت متغیر باشن. اما اون کلیتی که من میبینم به طور سنتی آموزش میدم و توضیح میدن دوستان، همونجوری که گفتیم در مورد رنگ موها میگن شما 3 سانت از این رنگ بریز، 2 سانت از این بریز، 1 سانت از این بریز، که در مورد رنگ موها توضیح دادیم. و اکسیدان رو به شما میگن خوب شیک کنید، بریزید روی رنگتون و به خوبی میکسش کنید، که این خیلی مهم هست که اینو انقدری میکس کنید با هم که دیگه اون گوله ها توی محلولتون باقی نمونه و یک محصول کرمی یک دست داشته باشید که اینا باید باز بشن این مواد و تا بتونن ترکیب پذیر بشن و فعال بشن، وگرنه فعال نمیشن، همینجوری مثل گوله میمونن و کار نمیکنن. و دوستان میگن از این بریز میکسش کن، یکی میگه عسلی باشه، یکی میگه خامه‌ای باشه، یکی میگه آبپز باشه، یکی میگه نیمرویی باشه، املتی باشه. خب این که میشه سلیقه‌ای. پس من از کجا میتونم متوجه بشم که چه مقداری درسته؟ یا من اگر اوستاکارم یا آرایشگرم خامه‌ای دوست داشته باشه باید خامه‌ای درست کنم، یا آرایشگرم یا استادم بهم میگه باید بریزی رقیق بشه که خوب روی موها را بره، حرکت کنه محصول؟ من حالا بهتون میگم چرا کار نمیکنه این نکته، یا برای حرفه‌ای یا کار میکنه، برای اینکه محصول رو میشناسن. اگر دقت کرده باشیم، برای مثال مادرای ما همیشه وقتی برنج درست میکنن، یه برنج جدید میاد، یه اتفاقایی میفته، یا کته میشه، شفته میشه به قول خودمون، یا خیلی دون میشه، خام میمونه، که مادر میگه این برنج جدیده، اینو نمیشناسم هنوز، باید 2-3 بار بپزم، یا این برنج کهنه است، دون میشه، این برنج تازه است، شفته میشه. برای همین حرفه‌ای ها با تجربه ها میدونن دیگه این محصول وقتی بگیره دستش، یه دونه 2 تا مو کار کنه، یه دونه 2 تا میکس انجام بده، ترکیب انجام بده، متوجه میشه این چه محصولیه و چطور باید باهاش کار کنه. اما برای غیر حرفه‌ای ها یا تازه کارها یا دوستانی که توی خونه میخوان انجام بدن، چطور باید متوجه شیم که خطا نکنیم؟ ببینید برای مثال این 2 تا برندی که من اینجا دارم که اینو توی رنگ موها دیدیم که گفتم نوک برند ایتالیاییه، من این محصولات رو تبلیغ نمی‌کنم دوستان، چون هزینه بابتش نگرفتم، فقط محصولاتی هستن که توی خونه استفاده میکنم و کیفیت خوبی دارن، حرفه‌ای ان. اگر جایی دیدید دوست داشتید میتونید بخرید، محصولات مطمئنی هستن. این از برند نوک هست، برند وگان، برند ایتالیایی هست که محصولات طبیعی و پرفشنال حرفه‌ای تولید میکنه. این هم باز از برند پول ریویرا، برند ایتالیایی هست که محصولات تخصصی و حرفه‌ای تولید میکنه. نوک اکسیدانش خیلی کرمی و سفت هست، ترکیبش اینطوره. این کارخونه محصولاتش رو از کرم ها و روغن هایی درش استفاده میکنه که محافظت بیشتری بکنن از مو. برای همین این محلول یکم سفته، یکم خامه‌ایه، به قول ایتالیایی یکم کرموزو هست، کرمی سفته. در عوض این پال ریورا یا محصولات دیگه‌ای که میبینیم رقیق‌تر هستن. خب من چطور میتونم متوجه شم که این رو چقدر میکس کنم؟ اگر محصولم سفت و کرمی شد، اوستا به من گفت که این باید رقیق باشه، راه بره، چیکار کنم؟ آب بریزم توی محصولم که فرمول رو کلا به هم میزنیم. گفتیم که ما اگر گازوئیل به ماشینمون بزنیم نمیتونیم آب باهاش قاطی کنیم که رقیقش کنیم چون گازوئیل سفته، نه، این ترکیب رو به کل به هم میزنیم و موتور ماشین رو میسوزونیم، موها رو میسوزونیم. پس از کجا بفهمیم که چقدر میکس کنیم؟ در مورد رنگ موها گفتیم و در مورد این قسمت هم میگیم که کدهای مشخص، کدهای مهم رو کمپانی‌ها روی محصولاتشون مینویسن، مثل همین ولوم یا درصد اکسیژنی که در این اکسیدان ها وجود داره و شماره هایی که روی رنگ مو وجود داره که نشون میده رنگ مومون چه پایه‌ای هست و چه رفلکس یا شاین هایی رو داره. و روی بسته‌بندی رنگ گفتیم که هم روی جعبه و هم روی توپ رنگ نوشته شده که این کمپانی میگه محصول من رو، گفتیم شماره های 0 تا 10 یا زیر 10 رو میگه 1 پارت 2.1 پارت. به چه معنی؟ به این معنی که 1 پارت رنگ و 1.5 پارت اکسیدان میکس کنید برای رنگ های زیر شماره 10. و زیر اون گفته S که گفتیم میشه رنگ های سوپر روشن، سوپر اسکیارنته که میشه بالای شماره 10،
میگه 1 پارت 2 نقطه 2 پارت 1 2 نقطه 2، یعنی 1 پارت رنگ 2 پارت اکسیدان. برای مثال 10 گرم رنگ میریزیم، 1 پارتش 10 گرم میریزیم، 2 پارت اکسیدان میشه 20 گرم اکسیدان باهاش میکس میکنیم برای سوپر روشن. برای رنگ های معمولی 1 و نیم، 1 پارت رنگ 10 گرم رنگ 15 گرم اکسیدان، یعنی 1 و نیم برابر 10 مون میشه چقدر؟ میشه 10 به اضافه نیم برابرش که میشه 5، میشه 15. 10 گرم رنگ 15 گرم اکسیدان. و حالا شما دیگه چه از نوک استفاده کنید چه از پال ریورا، رقیق باشه یا غلیظ باشه مهم نیست. برای ما مهم نیست، برای ما مهم اینه که اندازه ها رو درست میکس کنیم. خب این میگه 1 و نیم، من 1 و نیم میریزم، این درسته، ترکیب خود کمپانیه. حالا گفتیم توی اون برند دیگری که من ازش استفاده میکنم الان اینجا ندارم دم دستم، ولی در مورد رنگ موها گفتیم که برند برای مثال پال میشل که برند تخصصی و حرفه‌ای هست و بهتون پیشنهاد میکنم هر جا این برند رو دیدید یا برند متخصص میخواید میتونید از این برند خریداری کنید. پال میشل میگه 1 پارت رنگ بریز 1 پارت اکسیدان بریز، میگه 10 گرم رنگ میریزی 10 گرم اکسیدان بریز. و باز اون هم برای سوپر روشنهاش سوپر اسکیارنتهاش میگه 1 پارت رنگ بریز 2 پارت اکسیدان بریز، یعنی 10 گرم رنگ ریختی 20 گرم اکسیدان بریز. و این در هر کمپانی متفاوته بچه‌ها. یه نکته خیلی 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 مهم که اصلا بهش دقت نمیشه به این دلیل که ما هنوز سیستممون در خیلی جاها بقالی و محمد آقا و ایناست. یعنی چی؟ یعنی میریم پیش محمد آقا میگیم محمد آقا یه رنگ بده، یه رنگ میده. محمد آقا یه اکسیدان بده، دستشو میبره اون پایین میاره یه اکسیدان 40 به من میده. محمد آقا میاریم خونه، برای چه رنگی میخوایم استفاده کنیم؟ برای اینکه مثلا موهای مادر میخواد موهاشو رنگ کنه، موهاش سفیده. خب این 40 کار ما رو گفتیم نمیکنه، این موهای سفید رو کاور نمیکنه. و بعد محمد آقا رنگ موشو رفته از یه برند خوب آورده، برای مثال همین برندی که من دارم گفتیم اکوسلاین ایتالیایی، رنگ موشو رفته ایتالیایی آورده اکوس، اکسیدانش رو رفته از حسن آقا آورده از کارخونه مثلا حسن فری. خب بچه من قصد توهین ندارم خدایی نکرده، اینا همون لفظاییه که ازشون استفاده میکنیم و من به عنوان اینکه کمی فان باشه استفاده میکنم و کمی اینکه بتونم به لحاظ فرهنگی مفهومم و منظورم رو به شما منتقل کنم. میره اکسیدانشو میگه آقا رنگ مهمه، رنگ باید از کمپانی معتبر باشه، اکسیدان مهم نیست، اکسیدانه. میره از حسن آقا میاره، ما اینا رو میکس میکنیم به نتیجه‌ای که میخوایم نمیرسیم. چرا؟ چون کمپانی ها نسبت به ترکیب موادی که توی رنگشون استفاده میکنن تنظیم شده همونو میان توی اکسیدانشون استفاده میکنن. برای مثال یه سری مواد رو توی رنگ اضافه نمیکنه، این کمپانی میگه من میخوام رنگم براق‌تر باشه، رنگم خوشبوتر باشه، میاد یک سری مواد رو توی رنگش نمیریزه، میاره اونو توی اکسیدانش میریزه و میگه شما وقتی رنگ و اکسیدان رو میکس کنید اون مواد میرسن به هم و همون نتیجه نهایی رو میده. به این نکته خیلی خوب دقت کنید. حالا برعکس میاد میگه یک سری مواد رو که من توی اکسیدانم بخوام بریزم مرسوم میریزن کمپانیای دیگه، من نمیریزم چون رقیق میشه، مثلا من میخوام غلیظ‌تر باشه، میام اون مواد رو توی رنگم میریزم. پس وقتی اکسیدان و رنگ من رو میکس کنی با هم اون ترکیب درست میشه، کامل میشه. حالا ما میریم رنگمون رو از یه کمپانی میگیریم، از یه برند، اکسیدانمون رو از یه برند دیگه، اینا هر کدوم ترکیبات خودشونو داره و ما به نتیجه‌ای که می‌خوایم نمیرسیم. میریم پیش محمد آقا میگیم محمد آقا تو گفتی این رنگی ایتالیاییه، خب اکسیدانه هم که گفتی مثلا برای حسن فریه یه برند خیلی معتبره، پس چرا اون کار نشد؟ میگه نمیدونم، حتما بلد نبودی کارو انجام بدی. درست میگه، شما بلد نبودی خرید کنی و روی موهای سفید اکسیدان 40 نزنی که الان یاد گرفتی. و محمد آقا هم بلد نیست، محمد آقا تحصیلات شیمیایی مواد نداره که. محمد آقا میره تو بازاری مغازه زده لوازم میفروشه، میره بازار میگه آقا این خوبه خارجیه ببر، این خوبه قیمتش پایینه سودش بالای اسمش خارجیه ببر. محمد آقا هم بلد نیست، میاری
به موهاتون آسیب میزنید، هزینه کردید که به موهاتون آسیب بزنید. این کار درست نیست دوستان. استاپ کنید همینجا. هزینه کنید برای اینکه موهای به سالم تری داشته باشید، زندگی با کیفیت تری داشته باشید و به نتیجه‌ای که میخواید برسید و لذت ببرید. به این نکته خیلی دقت کنید. تا جایی که میتونید از یک برند خرید کنید محصولتون رو. حالا چه دکلوره باشه، چه اکسیدان، چه رنگ، چه اکسیدان، چه رنگساز، چه اکسیدان. و این هم از این. بخش دیگر رو در دکلوره ها حتما بهشون میرسیم. خب پس تا اینجا یاد گرفتیم که اکسیدان چی هست، توانایی و کاربردش چی هست و انواعشون، نوعشون، دوزشون، اندازه مصرفشون و در چه تکنیک هایی چه اکسیدانی رو استفاده کنیم. اگر نکته جا مونده لطفاً توی کامنت ها برام بنویسید. خوشحال میشم که بتونم کمک کنم و اطلاعات بیشتری در اختیارتون بذارم که اگر دوست دارید توی خونه موهاتون رو رنگ کنید، کمتر هزینه کنید یا اصلا توانمندیش وجود نداره، بتونید تا جایی که میشه حرفه‌ای انجامش بدید، تکنیکی انجامش بدید و موهای زیباتر و براق‌تری داشته باشید. لطفاً اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و عضو بشید تا ویدیوهایی که میذارم بتونید ببینید و از اطلاعاتش استفاده کنید و حتما ویدیو رو به دوستانتون معرفی کنید. قطعاً عزیزانی هستن که در همین لحظه با استفاده اشتباه از محصولات دارن به موهاشون و پولشون آسیب میرسونن. این باعث میشه که یک دوست به بدنش آسیب نرسونه. تا ویدیوی بعدی زیبا باشید. زن، زندگی، آزادی.